سلام، خوش اومدید به یه ویدیو جدید. تو این ویدیو قراره یاد بگیرید با هوش مصنوعی چت جی پی تی اینجور تامنیلی رو درست کنید. پس اگر دلتون میخواد راحت تر برای چنل یوتیوب یا آپارات خودتون تامنیل درست کنید، این ویدیو رو تا آخر ببینید و حتما این ویدیو رو لایک کنید و کانال منو سابسکرایب. بریم سراغ آموزش. خب اول از همه باید وارد برنامه چت جی پی تی بشین. بعد روی این میزنید و حالا شما اینجا دو راه دارید، میتونید روی عکس ها بزنید یا روی فایل ها، که من خودم روی فایل ها میزنم. بعد روی بارگذاری فایل جدید و حالا میتونید هر عکسی که دلتون میخواد رو وارد کنید. من عکس خودم که با پس زمینم باشه مشکلی نداره، خودش حذف میکنه و شروع کردم به نوشتن یک دستوری که می‌نویسید باید چیزی باشه که از هوش مصنوعی میخواین براتون بسازه. یک سری چیزها رو باید داخل همه دستورهایی که می‌نویسید باشه، مثلا عنوان یا ابعاد ویدیو یا مثلا چند کاراکتر کلاً باشه. خب حالا دستوری که نوشتم رو ارسال میکنم و هوش مصنوعی شروع میکنه به ساختن این دستوری که من دادم. من سرعت ویدیو رو چند برابر کردم براتون و حالا میبینیم که تصویر ما آماده شد. این تصویر ماه و برای دانلودش روی این گزینه میزنید. حالا شما فرض کنید از این تصویر خوشتون نیاد یا غلط املایی یا هر مشکل دیگه داشته باشه. اون وقت چیکار میکنید؟ اما نگران نباشید، در ادامه ویدیو راه حل خیلی ساده ای رو بهتون میگم که قطعا این مشکل رو حل میکنه. پس شما ویدیو رو لایک کنید، کانال منو سابسکرایب و زنگولش رو هم فعال. بریم سراغ ویدیو. خیلی خوب، بهتره که الان بهتون بگم راه حلش چیه. شما باید روی این گزینه بزنید و بعدم روی این گزینه و بعد از تمام اینها حالا میتونید هر قسمتی که دوست دارید تغییر کنه یا یک مشکلی داره یا هر چیزی انتخابش کنید و روی اینجا بزنید و میرید داخل مرحله بعدی. حالا هر چیزی که مشکل داره یا دوست دارید تغییر بکنه رو مینویسید که یک نکته خیلی خیلی مهم داره که در آخر ویدیو بهتون خواهم گفت. یه نکته خیلی مهمی که باید توجه بکنید اینه که اگر الان چیزی بنویسید تمام چیزهایی که قبلا نوشتید پاک میشن، پس همینجا مستقیم ارسال بکنید. همونطور که دارید میبینید من به حد مجاز ساخت تصویر رسیدم، یعنی دیگه نمیتونم تصویر بسازم تا یک ساعتی که خود برنامه بهم اعلام کرده و بعد از اون دوباره میتونم بسازم و تصویر من آماده شد. این تصویر به نظر من خیلی بهتر از تصویر قبلی شده بود، ولی خب انتخاب نهایی با خودتونه که کدوم تصویر رو دانلود کنید. برای اینکه بهتون نشون بدم دیگه نمیتونم تصویر بسازم، روی این سه نقطه میزنید، تلاش دوباره عکس رو میسازه و همونطور که دارید میبینید خطا میده و میگه که اگر خواستی دوباره بسازم این دستور رو برام بفرست. خب رفقا، وقتش رسید یک نکته خیلی مهم رو بهتون بگم. زمانی که داشتم ادیت میزدم متوجه شدم یک سری تغییرات اینجا به وجود اومده. اینجا به جای گزینه قبلی افزودن نظر اضافه شده، یعنی شما دیگه نمیتونید انتخاب کنید اون قسمت ها رو، عوضش باید بزنید روی صفحه یک شماره میاد. بعد از هر عدد شما باید یک سری چیزایی که میخواین داخل اون ناحیه اتفاق بیفته یا تغییر بکنه رو مینویسید. الان من مثلا یک سری جاها رو دارم براتون نشون میدم که چجوری این کارو انجام بدید. خب رفقا، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خیلی حمایت بزرگی که عضو کانال روبیکای من بشید و از اون بهتر این ویدیو رو لایک کنید، کانال منو سابسکرایب و از زنگوله بغلش رو هم فعال بکنید. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه و از همه مهمتر براتون مفید باشه. خدا نگهدار.